غذایی که میبینید اسمش دختر لوس شمالیه و همونطور که از اسمش پیداست هم خیلی جذابه و هم خیلی خوشمزه. حالا میدونید چرا بهش میگن دختر لوس؟ چون کلی غیر و قمیش داره. گردو داره، سیر داره، بادمجون داره، سبزیای محلی داره، ولی گوشت و مرغ و حتی تخم مرغ نداره. امروز به داداشم میگم نون بگیر، میگه چه نونی؟ میگم فرق نمیکنه، یه چیزی بگیر باهاش این دختر لوسو بخوریم. خدایی شمالیا غذاهاشون خیلی عالیه، ولی برای انتخاب اسم غذا باید بیشتر وقت میذاشتن. دوستان عزیزم سلام، بهنام رستمی هستم و مقدار مواد لازم برای درست کردن دختر لوس رو آخر همین ویدیو براتون مینویسم. بریم واسه درست کردنش. اول زغال رو میذاریم توی منقل و روشنش میکنیم تا گر بگیره. بعد گوجه ها رو میذاریم روش تا کبابی بشه و مغز پخت بشه. گوجه هامون حتما باید کبابی بشن تا طعم دودی بگیرن. وقتی گوجه ها پخت و مغز پخت شد میذاریمش توی ظرفی تا یه مقدار خنک بشه و بتونیم راحت تر پوستش رو بگیریم. این از گوجه های کبابیمون. برای درست کردن بادمجون کبابی هم حتما بالا و پایین بادمجون یه سوراخ ایجاد کنید که اینجوری حرارت توش جریان پیدا کنه و خیلی بهتر مغز پخت بشه. یه سوراخ این بالا، یه سوراخ هم این پایین. میذاریمش روی زغال تا خوب مغز پخت بشه و بادمجونامون کبابی بشن و طعم دودی بگیرن. اینم از بادمجونای کبابیمون که برای اینکه پوستش رو راحت تر بگیریم زیر آب سرد نمیگیریمش، میذاریمش تو قابلمه، درش رو میبندیم عرق کنه و پوستش راحت تر گرفته شه. بعد بادمجونا رو پوستشون رو میگیریم و ساتوری و له و یک دستشون میکنیم. حسابی بادمجون رو ساتوری میکنیم و اگر بادمجون خیلی تخمی بود یه مقدار از تخماشو جدا میکنیم که یه وقت بادمجونمون تلخ نشه. بعد از اینکه بادمجونا رو حسابی ساتوری کردیم یا با گوشتکوب کوبیدیم و لهش کردیم، میریم سراغ گوجه و اون رو هم ساتوری و له و یک دست میکنیم. گوجه رو هم میتونید با گوشتکوب لهش کنید. بعد از اینکه گوجه و بادمجون له و یک دست شد میذاریمش کنار و بریم سراغ گردو. گردو رو هم باید له یا آسیاب یا پودرش کنیم. این از گردوهای من که پودرش کردم و اینا رو میذارم کنار. بریم سراغ سیر. سیر رو باید یا رنده کنین یا با دستگاه‌های له کن اینجوری لهش کنید. اینم از سیرهامون که حدوداً 6-7 حبه هم سیر میخواد این دختر لوس. حالا توی قابلمه یه مقدار کره رو با حرارت کم آب میکنیم. برای اینکه کره نسوزه میتونید یه مقدار روغن هم بهش اضافه کنین یا اینکه با حرارت کم آبش کنین که کره نسوزه. بعد سیر رو که له کرده بودیم بهش اضافه میکنیم و یه کوچولو سیر رو با کره تفت میدیم. حرارت هم باید کم باشه، مخصوصا اگه مثل من از گمج استفاده میکنیم. بعد سبزیای معطر رو بهش اضافه میکنیم و اونها رو هم با سیر یک کوچولو تفت میدیم. آخر سر مینویسم که چه سبزیایی استفاده کردم. سبزی رو هم خیلی کوتاه با سیر و توی کره تفت میدیم. بعد گردویی رو که خورد کرده بودیم بهش اضافه میکنیم و اون رو هم خیلی کوتاه تفت میدیم تا گردون فقط داغ بشه. همین که داغ بشه کافیه. بعد رب انار ترش رو هم حدوداً 1 قاشق بر میداریم و بهش اضافه میکنیم و با باقی مواد خیلی کوتاه باز تفتشون میدیم. رب انار ترش، گردو، سیر، خودتون تصویر سازی کنید که این دختر لوس چقدر خوشمزه است. وقتی مواد رو یه مقدار تفت دادیم بادمجونی رو که کبابی و ساتوریش کرده بودیم بهش اضافه میکنیم و یه مقدار با هم همشون میزنیم و تفتشون میدیم تا خوب تو هم مخلوط بشن. بعد گوجه هایی که کبابی کرده بودیم رو هم اضافه میکنیم و موادمون رو با همدیگه مخلوط میکنیم و روی حرارت کم تفتشون میدیم. برای این غذا میتونید از یه مقدار رب هم استفاده کنید، ولی خب در اصل رب نداره، ولی خوشمزه ترش میکنه، خوش رنگ ترش هم میکنه. رب گوجه فرنگی رو میتونید اون اول یه کوچولو به مواد اضافه کنین و باهاش تفت بدین. این هم از مواد ما که فقط مونده ادویه ها رو بهش اضافه کنیم. باید بهش نمک بزنیم، فلفل سیاه و یه مقدار هم گلپر میریزیم توش. حالا موادمون رو تفت میدیم تا خوب به خورد هم برن و
دختر لوس یا لوسلاکای گیلانی ما آماده خوردن بشه. واقعا خوشمزه است. اگه این آموزش رو دوست داشتین لطفاً این صفحه رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید و نظراتتون رو در مورد دختر لوس شمالی حتماً برام بنویسید. امیدوارم خیلی زود درستش کنید و دوستش داشته باشید و لذتش رو ببرید و بهشت زیر دست آشپزهاست و بس نوش جانتون. بریم سراغ مقدار مواد لازم دختر لوس برای 3 الی 4 نفر. بادمجون 5 عدد متوسط، گوجه 3 عدد، سیر حدوداً 6 حبه، کره 20 گرم، گردو حدود 100 گرم، رب انار ترش 1 قاشق غذاخوری، سبزیای معطر خرد شده یعنی خالواش، چوچاق، گیشنیز، پونه و نعنا با نسبت برابر کلاً 2 قاشق غذاخوری و نمک و فلفل و گلپر. امیدوارم حتما درستش کنید و لذتش رو ببرید.